توی دوران PMS چیکار کنید که چاق نشید؟ ببینید در دوران PMS بدن خودش تغییر میکنه، احتباس آب رو داریم، تغییرات هورمونی رو داریم، افزایش سطح کورتیزول رو داریم و به طور کلی اینا همه باعث افزایش وزن میشن و شما چاق نشدید و تغییراتی هست که بعد از اون خودش درست میشه. اما چند تا نکته ساده هم میتونیم رعایت بکنیم. یکی اینکه به خودمون از نظر روانی استرس وارد نکنیم و اجازه بدیم آرامش داشته باشیم، اینکه این غذا رو بخوریم یا این غذا رو بخوریم نداشته باشیم. اما غذای شور کمتر بخورید چون خودش باعث میشه آب تو بدن بیشتر بمونه. دوم اینکه کافئین زیاد، نوشیدنی‌های انرژیزا رو کمتر مصرف بکنید. چرا؟ به خاطر اینکه اونا خودشون باعث حالت اضطراب میشن و میل شما رو به شیرینیجات ممکنه بیشتر بکنن. اصلا دیگه کورتیزول که میره بالا و مصرف شیرینی افزایش پیدا میکنه، شما باید چیکار بکنید؟ اون گزینه‌هایی که سالم‌تر هستن رو انتخاب کنید. کره بادام زمینی بخورید به جای اینکه نون خامه‌ای بخورید. انتخاباتون رو هوشمند بکنید.